درختان را دوست می‌دارم که به احترام تو قیام کردند و آب را که مهر مادر توست. خون تو شرف را سرخگون کرده است. شفق آیندار نجابتت و فلق محرابی که تو در آن نماز صبح شهادت گزارده ای. در فکر آن گودالم که خون تو را مکیده است. هیچ گودالی چنین رفیع ندیده بودم. در حضیض هم میتوان عزیز بود، از گودال بپرس. شمشیری که بر گلوی تو آمد هر چیز و همه چیز را در کائنات به دو پاره کرد. هرچه در سوی تو حسینی شد و دیگر سو یزیدی. اینک ماییم و سنگ ها، ماییم و آب ها، درختان، کوه ساران، جویباران، بیش هزاران که برخی یزیدی وگرنه حسین. خونی که از گلوی تو تراوید همه چیز و هر چیز را در کائنات به دو پاره کرد در رنگ. اینک هر چیز یا سرخ است یا حسینی نیست. آه ای مرگ تو معیار، مرگت چنان زندگی را به سخره گرفت و آن را بیقدر کرد که مردنی چنین غبطه بزرگ زندگانی شد. خونت با خونبهایت حقیقت در یک تراز ایستاد و عزمت ضامن دوام جهان شد که جهان با دروغ می پاشد و خون تو امضای راستی. تو را باید در راستی دید و در گیاه هنگامی که می روید، در آب وقتی می نوشاند، در سنگ چون ایستادگیست، در شمشیر آن زمان که می شکافد و در شیر که می خروشد، در شفق که گلگون است، در فلق که خنده خون است، در خواستن برخاستن تو را باید در شقایق دید، در گل بویید. تو را باید از خورشید خواست، در سحر جست، از شب شکوفان، با بذر پاشاند، با باد پاشید، در خوشه ها چید. تو را باید تنها در خدا دید. هر کس هرگاه دست خیش از گریبان حقیقت بیرون آورد، خون تو از سرانگشتانش تراواست. ابدیت آینه است
پیش روی قامت رسای تو در عزم. آفتاب لایق نیست، وگرنه می گفتم جرقه نگاه توست. تو تنها تر از شجاعت در گوشه روشن وجدان تاریخ ایستاده‌ای به پاسداری از حقیقت، و صداقت شیرین ترین لبخند بر لبان اراده توست. چندان تناوری و بلند که به هنگام تماشا کلاه از سر کودک عقل می افتد. بر تالابی از خون خیش در گذرگه تاریخ ایستاده‌ای با جامی از فرهنگ و بشریت رهگذار را می آشامانی. هر کس را که تشنه شهادت است. نام تو خواب را بر هم می زند، آب را طوفان می کند. کلامت قانون است، خرد در مصاف عزم تو جنون. تنها واژه تو خون است خون ای خدا. مرگ در پنجه تو زبونتر از مگسی است که کودکان به شیطنت در مشت میگیرند، و یزید بهانه‌ای دستمال کثیفی که خلط ستم را در آن تف کردند و در زباله تاریخ افکندند. یزید کلمه نبود، دروغ بود، زالویی درشت که اکسیژن هوا را میمکید، مخنثی که تهمت مردی بود، بوزینه‌ای با گناهی درشت، سرقت نام انسان. و سلام بر تو، سلام بر تو، سلام بر تو که مظلوم ترینی.